DN. به این میگن افزوده. چرا؟ وقتی شما دارید معادلات رو چیکار میکنید رو آب، عملیات سطحی مقدماتی میذارید و فرم پلکانی یا تحلیل شده پلکانی میگیرید، عناصر رو بیرو اگه تغییر ندید اصلا معادله عوض میشه. ببینید که معادله مثلا 2x1 به اضافه x2 مساوی با 3 رو داشتید و x1 منها x2 مساوی با 4. اگه بخواستید این رو با یک کم و زیاد کنید رو 3 و 4 عمل میکرد دیگه، میگفتی مثلا چی؟ منفی یک دومون رو با یک جمع میزنم یا کلای دوتا رو با هم جمع میزنم. وقتی جمع زدید به چه معادله میرسیدید؟ میگفتی 3x1 به اضافه 0x2 مساوی با 7. ببینید؟ پس بنابراین به خاطری که از این قسمت معلوم جا نمونیم و تعادل معادلمون به هم بخوره، میریم چیکار میکنیم؟ یه ماتریس، یه ستون به ماتریس اضافه میکنیم، مقادیر معلوم رو اینجا انجام میدیم، هر عملیات سطحی مقدماتی خواستیم رو انجام میدیم، رو بیهای متنازلش هم انجام میدیم. اما سطحی مقدماتی رو ماتریس افزوده به میگن آگمنتیشن ماتریس یا ماتریس افزوده. ماتریس افزوده. الان اگه میخوام ماتریس ضرب این چی میشه؟ میشه ماتریس ضربش 2 1 1 منهای 1 و افزودش میشه چی؟ M میشه چند؟ 2 1 1 منهای 1. حتما هم نقطه چی میذاریم که بعدا بدیم اینو معلومات ما که قاطی نشه با سطح و ستونهای در گروه ماتریسمون 3 و 4. خوش محل بلایی که خواستن رو بیه سری نمیه که ماتریستون کامل محاسب روش و بدونیم چه اتفاق برای ماتریسمون خواهد. این خیلی نقطه مهمیه که در بخشامون داشته باشه. یه مثال براتون بگم. دو دستگاه سازگار هم قبلا بهتون گفتیم. دستگاه معادلات یه تعریف هم بگیم اگه قبلا جا افتاده. دستگاه معادلات خطی AX مساوی B را سازگار گویند هرگاه حداقل یک جواب داشته باشن. لطفا توجه کنید. حالا دستگاه ناسازگار وقتی جواب نداشته باشه، دستگاه رو همگن میگن. دو، دستگاه معادلات خطی را همگن گویند هرگاه AX مساوی با صفر باشه، یعنی ضریب بی رو مقدار بی رو صفر در نظر بگیریم. بعد راجع به دستگاه معادلات صحبت میکنن، برابری جواب یه دستگاه از معادلات خطی چه اتفاق واسش میفته؟ یک، یا جواب ندارد. دو، یا جواب دارد. جواب نداشته که ناسازگاره، خب تمام برو پایان. اگه جواب داشته باشد یعنی سازگار باشن معادلات با هم دیگه، دو تا اتفاق رخ میده. فقط یک جواب منحصر به فرد دارن، بی نهایت جواب دارن. پس ما سه حالت جواب برای دستگاه معادلات در نظر میگیریم. یا جواب وجود نداشته باشه، یا منحصر به فرد یه دونه باشه، یا بی نهایت چی باشه؟ جواب داشته باشه. حالا من یه مثال بزنم از در واقع دستگاه معادلاتمون که میخواییم در واقع روش کار کنیم و بدونیم چه اتفاق میفته. میگه مقدار، مثال، مقدار کارا چنان تعیین کنید که دستگاه داده شده سازگار باشه. مقدار کارا چنان تعیین کنید که دستگاه داده شده چی باشه؟ سازگار باشه. این خیلی برای ما مهمه که اینجا بتونید راجع به در واقع معادله کامل صحبت کنیم. و بعضی موقع توی معادله شما یک مقدار ثابت کار قرار میدن که در واقع چی بشه؟ که بشه کامل به ماتریس و در واقع اون دستگاه رو کاملا اون پارامتر چنان حل کنید که دستگاه سازگار بشه. مثل مثلا چه معادله؟ مثلا 2x1 به اضافه x2 منهای x3 مساوی با 1، بعد 5x2 1 منهای x2 به علاوه x3 مساوی با 2x3 مساوی با منهای 1 و
x1 منهای x2 به اضافه 3x3 مساوی با k. کارا چنان بیابید که دستگاه معادلات چی داشته باشه؟ یه جواب سازگار، اصلا سازگار باشد. ما کاری به بحث سازگاری داریم. ما تو در در نظر بگیریم 2 1 منهای 1 5 منهای 1 2 1 منهای 1 و 3 افزودش میشه 1 منهای 1 در واقع کا. شروع کنیم تحلیلش کنیم. حالا بخوایم تحلیلش کنیم به این شکل به دست میاد. اول که اینا رو جابجا میکنم میشه 1 منهای 1 3 در واقع کا میشه 5 منهای 1 2 منهای 1 2 1 منهای 1. پس چیکار کردیم؟ سطر اول و سوم رو هم جابجا کردیم. با سطر اول اینا رو صفر میکنم میشه منفی 5 برابر اینو با هم جمع کنیم میشه 1 منهای 1 3 کا 0 منفی 5 برابر میشه 5 میشه 4 منفی 5 تا منفی 15 منهای میشه منهای 13 منفی 5 کا منهای 1. درسته؟ بعد مقدار 2 رو صفر میکنیم میشه در توان توی ماتسم انجام داد. منفی 2 برابر این بایی جمع کنیم میشه چند؟ 0 میشه 2 1 0 در واقع کاش این میذاشتم 2 میذاشتیم این رو 1 منهای 1. خب این بگذاریم منفی 2 برابر این با 2 جمع میذاریم منفی 2 برابر این بایی میشه 0 2 2 1 میشه چند؟ 2 1 میشه 3 منفی 2 برابر این منفی 6 منهای 1 منهای 7 مساوی با منفی 2